مادر عزیز امشب آخری شاوی از این نظر است که شما مبرین دیگه اگو مومین اگو بنده خدا دیگه نظر دگردون خو نگرفته که قد از مو الاول کده باشه که شاوی نوم داوم تا 21 را قد از مو اگو کس الاول نکده از او خاطر امشب آخری شاوی از این نظر است و امیتر مادر عزیز امزو اعلان منم درو که امشب آخری شاوی نظر است سر صبح شو عذاب نشین دیگه چون که تا 21 از این مارا دیگه اگو کس نظر دگردون خو نگرفته از او خاطر امشب آخری شو نظر است امشب ببرید سر صبح شو عذاب نکید خود گور خوره دیگه امیتر کسته از 21 شاوی رمضان دوباره نظر شروع میشه البته اون کسته 3 شو 4 شو است دیگه اگر اگو مومن قد از مو رابطه کرده نظر نیاز شوره بده از مرایی کرد دیگ کرد مو شما را توی پیج علمدار فیسبوک پیج علمدار شما فالو کنین لایک کنین تا که شما از برنامه نظر نیاز خبر شنین تا که شما هم در اینجا نظر نیاز برده بهترین دیگه امیدر کسا وایس آف هزاران نیوز را هم شما فالو کنین تا که شما از نظر نیاز خبر شنین و این جمده نظر نیاز گرفته بهترین این روز تا این روز که نظر نیاز بوده این نظر نیاز بوده گو رقم خیرات نبوده که خدا نخواسته در ذهن شما یا در دل شما ای با یک کلمو خیرات هم در اینجا برده خیرات نبوده نظر بوده مردم ها در گردون خود نظر داشته بوده اونا نظر کده رئی کده در اینجا موبلده شما تقسیم کده و شما هم اینجا نظر برده دیگه بر محمد اهل بیت پاک محمد صلوات